رفشان بود زیرویت عمر سماع ملت، رفشان بود زیرویت عمر سماع ملت. بر ما تو رهنمایی ای رهنمای ملت. سرجم تو نمودی این قوم پاره پاره، شد در تنین به عالم از تو صدای ملت. با پرچمی پرافشان رفتی بروی عالم، دادی بروی منبر عمر بهای ملت. از توست راه شرشر چون روی کف کشاده، پر نکهت است از تو صبح صفای ملت. از نور راغونی توست رفشان تمام کشور، دستی کشاد ملت دستی سخای ملت. اندر سفینه مهر ما را بری به فردا، با زور رستمانه ای جان فدای ملت. گلخند آبروی صلح آفر نکوی، با امر خویش بخشی سهو و خطای ملت. ارزنده همیشه در تخت قصر زرین، شاهنشهی به عزت فخر و رجای ملت. چون قامتی بلندت ما را بلند کردی، ای مرد خوش سعادت ای خوشبهای ملت. از نو تو زنده کردی درسی کتاب خوانی، باشد خوشی زی عظمت در هر سرای ملت. چشم و چراغ مایی چون باغ دلکشایی، در ذهن توست معلوم عقل رسای ملت. در ساعتی زبونی ما را تو رهنمونی، حقا حکیم خوبی باشی دوای ملت. با حرف دلکشایت دلها تو می کشایی، چون گوهری یگانه ای دلربای ملت. با دشمنان ملت دایم تو در نبردی، با عقل بی نظیرت هستی دهای ملت. پیر و جوان ملت خواهد چو گنج سرمد، باشی و باز باشی ای پیشوای ملت. باشی و باز باشی ای پیشوای ملت.